اگه میخوای توی زمستان و هوای سرد بتونریزی انجام بدی 5 تا نکته خیلی مهم ما باید در حینش و بعدش رعایتش بکنیم. این نکات چی هستن؟ ببین زمانی که آرماتوربندی ستونتون رو که انجامش دادید معمولا توی 90% پروژه میان از همون ارتفاع سمتری بتون ستون رو میریزن که ما گفتیم بهتر روان کننده استفاده بشه فوق روان کننده که در واقع اون جلوی جدا شدگی دونه ها رو بگیره. این روان کننده هایی که استفاده میکنید باید روان کننده مخصوص فصل زمستان و هوای سرد باشه. مثلا این فوق روان کننده P9N هستش، مخصوص زمستونه. یعنی روان کننده ای نرید استفاده کنید که برای تابستون باشه، باید حتما مخصوص زمستان باشه، چون وقتی که بتون شل میشه روان که میشه خیلی دیرتر میگیره و وقتی دیرتر بگیره عملا مدت زمان عمل آوریش خیلی بیشتر میشه، دردسرای خیلی زیادی داره. حتما از روان کننده برای ستونا که استفاده میکنی از روان کننده مخصوص زمستان و هوای سرد باشه. نکته دوم اینه که بتون سقف یا ستونتون که بریزید، خب الان توی این هوا که 8 درجه و زیر 8 درجه سانتیگراد و هستش و واقعا هوا سرده، توی این حالت بتون مدت زمان خیلی زیادی نیاز داره که خودش رو بگیره صفر بشه. یعنی الان اگه بخوای بتون بریزی امروز صبح ساعت 12 بتون بریزی تا 12 شب هم صفر نمیشه و نمیتونی روش راه بری. چاره‌اش چیه؟ چاره‌اش اینه که شما بیای از زودگیر کننده استفاده بکنی. زودگیر کننده‌های بازار خیلی زیاد هستن، ضد یخ به هیچ عنوان نباید باشه، باید زودگیر کننده باشه که معمولا رنگشون هم سبز هستش و زودگیر کننده‌ای که استفاده می‌کنی باعث میشه بتون تو وقتی بریزی توی در واقع 1 ساعت بعدش نهایتاً به خودش رو بگیره. حتما میزان مصرفش هم که الان برای هر 350 کیلوگرم بود، یعنی توی 1 متر مکعب بتون که می‌خرید 350 کیلوگرم سیمان داخلش هستش، 50 کیلوگرم بیشتر بگید سفارش بدید که سیمان بیشتر بزنن، یعنی عیار 400 بگیرید که در واقع مقاومت بالاتری رو بیاره. در سر سرما اینا یه ذره مقاومت داشت دیگه نرید خدای نکرده تخریب یا مقاوم سازیش رو انجام بدید. نکته بعدی که خیلی مهمه عمل آوری این به زمانی بعد از زمانی هستش که بتونتون ریختید. برای ستون وقتی بتون ریختید سریعا باید بیاید دور تا دور ستون نایلون بپیچید. لامپ های رشته ای که گرمایش تولید میکنن، لامپ 200 رو یه دونه رو اینجا روشن بکنید حداقل به مدت 3 روز و حتی بیشتر، ولی حداقل 3 روز که بتونه به مقاومت خوبی برسه. و برای سقف هم که دور تا دور سقف رو میتونید گونی بندازید و از داخل یک گرمایشی رو فراهم بکنید که بتونه سقف به مقاومت خودش برسه. از بالا هم که روش رو نایلون میندازید. شرکت متغیر هستش اینجا 3 تا 4 درصد وزن سیمانه، یعنی میکسر که اومد اینجا 8 متر مکعب بتون داخلش بود، عیارش هم 400 بود، 8 تا ضرب در 400 بکنی 4 تا میشه 32، یعنی 3 تن و 200 در واقع وزن سیمانشه. اونو 3 تن و 200 رو ضرب در 3 درصد میکنی، 3 درصد میکنی که در واقع میزان مصرف این زودگیره به دست میاد. نکته بعدی که وجود داره، شما توی فصل زمستون خب وقتی بتونه تو بریزی یه مقدار هوا سرده، قطعا اون مقاومتی ها که توی فصل گرما نیاز داری رو به خودش نمیگیره. حالا در اثر عمل آوری و کارهای دیگه که ما انجام میدیم نمیذاریم بتون یخ بزنه، مقاومتی رو به دست میاره، ولی بخوای در واقع در نظر بگیرید اون مقاومت خوبی رو نمیتونه کسب بکنه، ممکنه یه ذره مقاومتش افت داشته باشه. به خاطر همین هر چقدر عیار داشتید، مثلا عیار سقفتون 3 متر باشه که 21 روز اون در واقع پای اطمینان هم باید زیرش بمونه که در واقع تیر شما خیز نده و شکم نده، در واقع به سمت پایین شکم نده. ببین ما تمام مواردی که بهتون آموزش دادیم توی پکیج نظارت اجرای ساختمون وجود داره که از 0 تا 100 ساختمون سازی و نظارت اجرا رو مرحله به مرحله از 0 تا 100 بهتون آموزش دادیم. رفتیم از روی پروژه های واقعی تخریب و توسعه دادیم، بعدش گود برداری، انواع ساز نگهبان، اجرای بتون، مک، فونداسیون، ستون، تیر، انواع سقف مثل سقف یوبوت، کوبیاکس، وافل، عرش فولادی، کامپوزیت، تیرچه کرومی، تیرچه بلوک، تک تک این سقف‌ها رو کامل بهتون آموزش دادیم. بعد از اون اسکلت فلزی هم حتی آموزش دادیم. بعد از اون هم در واقع اومدیم سفکاری و دیوارچینی و با انواع بلوک‌ها مثل هبلک، سوفال، بلوک‌های لیکا و سیمانی. نکته دیگه که وجود داره، نکته آخرم این هستش که این جک ها رو توی این هوا چند روز بعد باید برشون داریم. ببین این جک ها، برداشتن جک ها و قالب های زیر تیر و تیرچه ها و جای دیگه بستگی به 2 تا مورد داره.
اولین مورد دمای سطح بتون هستش. یعنی دمای این سطح بتونی که ما دادیم، دمای سطح هوا، دمای هوا چقدره. نکته دومم اینه که این جک ها کجا قرار گرفتن؟ آیا زیر دال هستش، زیر تیرچه است، زیر تیر هستش، کجاست؟ مثلا برای این تیری که حالا یه جدول داره، جدولش رو براتون میذارم، برای زیر تیرها اگر دمای هوا 8 درجه سانتیگراد باشه 2 هفته تقریبا 15 روز باید این جک ها رو زیرشون قرار بدیم. بعد از 15 روز اینا رو جمع میکنیم، بازش میکنیم، یه دونه جک میذاریم اینجا، یه دونه جک میذاریم اینجا و این بهش میگیم پایه اطمینان. فاصله پایه اطمینان چیه؟ همین جک هاست، منتها فاصله هاشون از همدیگه بیشتر میشه. حد اکثرش باید